توی این مسئله میگه یک شافت انتقال قدرت با مدول برشی 11.2 میلیون PSI و 8 فوت طول، قطر خارجی و قطر داخلی 2.5 و 1.25. پس شافت به صورت لوله هست. قطر خارجی رو داریم 2.5 و قطر داخلی رو داریم 1.25. میگه اگر که بدونیم این شافت در حال انتقال قدرت 200 اسب بخار هست و با 1500 RPM هم در حال دورانه، ماکسیموم تنش برشی رو و همچنین زاویه پیچش شافت رو محاسبه کنید. خب برای اینکه ماکسیموم تنش پیچشی و ماکسیموم زاویه پیچش رو محاسبه کنیم، لازمه که بدونیم این شافت داره چه گشتاوری رو منتقل میکنه. خب ابتدا برای گشتاور میریم سراغ رابطه توان حاصل ضرب گشتاور در سرعت هست. ما توان رو داریم 200 اسب بخار 200 ضرب در 6600 میکنیم که تبدیل بشه به پوند اینچ بر ثانیه، چون اسب بخار رو به وات در از تبدیل بکنیم. این میشه توان منتقله برابر با گشتاور ضرب در سرعت زاویه. سرعت زاویه رو داریم 1500 RPM، یعنی 1500 دور بر دقیقه، که خب میتونیم تقسیم به 60ش بکنیم تا تبدیل بشه به دور بر ثانیه یا هرتز. خب از این رابطه میتونیم مقدار تی رو محاسبه کنیم. مقدار تی میشه 200 ضرب در 6600 ضرب در 60 تقسیم بر 1500. مقدار تی می شود 52800 پوند اینچ. این میشه مقدار تی. خب حالا بعد از این میریم سراغ محاسبه ماکسیموم تنش برشی. ماکسیموم تنش برشی از رابطه تاو مساوی با تی سی جی اوم به دست میاد. خب ابتدا بریم جی رو حساب کنیم. برای محاسبه جی، چون یک لوله هست، جی لوله می شود 1/2 یا 1/32 پی قطر خارجی لوله که هست 2.5 به توان 4 منهای قطر داخلی که 1.25 به توان 4 1/21-25 به توان 4. اگر این مقدار رو حساب بکنیم، جی لوله تقریبا می شود 3.6 اینچ به توان 4 هم جی هست. خب میتونیم توی رابطه حالا جایگذاری بکنیم. گشتاور رو داشتیم 52800 سی یا نقطه خطرناک که روی سطح است، فاصلش تا تار خنثی یا مرکز لوله می شود 2.5 تقسیم بر 2 تقسیم بر جی رو هم که به دست آوردیم 3.6. خب میتونیم مقدار گشتاور، مقدار تنش ایجاد شده توی لوله رو حساب کنیم. 52800 ضرب در 2.5 تقسیم بر 52800 ضرب در 2.5 تقسیم بر 2 ضرب در 3.6 می شود 18300 PSI. پس 18.3 KSI. خب این ماکسیموم تنشی که توی لوله ایجاد میشه. قسمت ب میگه زاویه پیچش رو حساب کنید. خب زاویه پیچش می شود TL به GJ. خب مقدار گشتاور رو داریم 52800. طول لوله رو داریم 8 فوت، پس 8 ضرب در 12 که تبدیل بشه به اینچ. جی رو داریم 11.2 ضرب در 10 به توان 6. PSI ضرب در جی رو هم که به دست آوردیم 3.6. خب میتونیم زاویه پیچش رو اینجوری حساب کنیم. 52800 ضرب در 8 ضرب در 12 تقسیم بر 11.2 10 به توان 6 ضرب در 3.6. زاویه میشه ممیز 126 هزارم رادیان. خب میتونیم این رو
به درجه هم تبدیلش کنیم. یعنی اگر ضرب در 180 تقسیم بر 2p بکنیم میشود تقریبا 3.6 درجه زاویه پیچش این لوله.